توی روز 4 سفرمون قراره گشت و گذار کاملی داشته باشیم توی چند جای مختلف شهر استانبول. توی این قسمت قراره با کشتی از بخش اروپایی استانبول بریم به بخش آسیایی، با اتوبوس تو بخش آسیایی بچرخیم، جاهایی مثل مسجد چاملیجا، باغ چاملیجا رو ببینیم، توی رستوران ماورا ناهار بخوریم، توی ترافیک استانبول بمونیم و از پارک مینیاتور و تلکابین استانبول بازدید کنیم. یه گشتی هم داشته باشیم تو خیابونا و شام هم توی رستوران نیل میل میخانه بخوریم. پس خوش اومدیم به قسمت سوم برنامه وقت سفر ما به استانبول که از کانال رادیو فرهنگ می‌بینید. سلام، خوش اومدیم به این قسمت از برنامه وقت سفر. روز 4 سفر ما شروع شد و بعد از چند روز بارونی امروز آفتابیه و امروز روز خوبیه برای اینکه کلی پیاده روی کنیم. روز پیش بود که من گفتم چند جا رو رزرو کردم. یکی از اون چیزا برای امروز بود. برنامه‌ای که من برای روز 4 ریخته بودم یه تور شهری بود که به پیشنهاد خانومی که توی رسپشن کار میکرد و ایرانی هم بودن به من این تور رو پیشنهاد داد. یه تور 1 روزه برای گردش توی بخش آسیایی و یه ذره بخش اروپایی استانبول که هزینه‌اش برای 2 نفر 2830 لیر بود و من پرداخت کردم. خب ما اومدیم که صبحونه رو بخوریم و گفتن بهم که ساعت 9 تور شهریمون ماشینمون میرسه و بریم هم بخش آسیایی هم بخش اروپایی رو یه چرخی بزنیم ببینیم. حالا من نمیدونم که تورمون صبحونه داره یا نه، گفتیم بیایم یه تغییری بکنیم و بعد بفرمایید. خب به ما گفتن که 5 دقیقه دیگه تاکسیمون میرسه و امروز هوا یه ذره گرفته است ولی به نظر میگه امروز بارون نیاد. البته بهتون بگم که این تور توی 2 لول بود. یه لولش بود که هزینه‌اش کمتر بود و تور نصف روزه بود. فرقش این بود که شما با کشتی میرفتیم بخش آسیایی و یه گشت خیلی کوچولویی داشتیم و با همون کشتی برمیگشتیم. ولی این توری که من گرفتم فرقش این بود که تمام روز بود. بعد از اینکه با کشتی میرفتیم بخش آسیایی یه گشت کامل با یه اتوبوسی که باز اونجا اختصاصی برام گرفته شده بود در اختیار ما بود. ما میچرخیدیم باهاش و چندین جای مختلف رو میدیدیم. نهار همراه تور بودیم. بعد از اون هم بعد از دیدن جای مختلف باز برمیگشتیم و با ماشین ما رو تا دم هتلمون می آوردن. تقریبا ساعت 9 شده بود که ماشینی که ما رو قرار بود ببره تا اسکله تا سوار کشتی بشیم رسید دم در هتل ما و به نظر می رسید که اولین افرادی هم که اومده بود دنبالشون ما بودیم. یعنی از هتل ما شروع کرده بود تا بره هتل‌های مختلف و افراد مختلفی که تو این تور هستن رو سوار کنه. یکی ماشین رفت دم هتل‌های مختلف و ما هم آشنا شدیم با افرادی که تو این گشت شهری همسفر ما بودن به نوعی. Name of the hotel? Icon. Okay, thank you. Hi. Hi. My name is Kabiljan. You have booked for a full day. I am your guide, okay? Okay. Memorize my face on Asian side. Come to me. Don't go anyone else but me. Okay. Thank you. بالاخره رسیدیم به کشتی که بر ما در نظر گرفته شده بود. این آقا هم اگه اشتباه نکنم اسمش پاپیجان بود، یه جوون خیلی خوش انرژی که تور لیدر ما بود برای این گشت شهری. کشتی شروع به حرکت کرد و 2 حالت داشت. ما میتونستیم که یعنی مسافرها کسایی که میخواستن و هوا سرد بود میتونستن پایین باشن توی سالونی که پایین در نظر گرفته شده بود و کسایی هم که میخواستن شهر رو ببینن میمدن توی طبقه بالا میشستن مثل ما. ما نمیدونستیم که صبحونه قراره. اصلا کلا
من چند بار تو قشم کیش کشتی سوار شده بودم. چیزی که میتونم بهتون بگم خیلی تکونش کمال نمیزن چون آب آرومه یا مدل کشتیشه، ولی اصلا احساس مثلا دریا زدگی و اینا پیدا نمی‌کنی. جایی اصلا داخل که نشستی تو رستوران که اصلا احساس نمی‌کنی که رو آبی. و اینم بخش آسیایی استانبول. اینجا هم برامون توضیح داد که کسایی که قراره که تور نیمه روز داشته باشن باید بعدش برگردن به کشتی، ولی کسایی که تمام روزن حتما قیافش رو یادشون باشه و پیش خودش باشن تا برن به سمت تور تمام روز و اشتباهی اگه برگردن به حساب ضرر میکنن. اینجا حرفا. اینجا وقتی از کشتی پیاده شدیم بر اساس هتل ها افراد رو دسته‌بندی کرده بودن. اسم هتل هر کسی که میگفتن یه جورایی حاضر غایب بود و حاضری میزد. اولین جایی که قرار بود توی این تور ببینیم یه جای دولتی بود، یه جای شبیه مثلا بگیم مثل کاخ سعدآباد خودمون برای آتاتورک بود اگه اشتباه نکنم، و قرار بود که ما اینجا رو بازدید کنیم. ما رو آورد اینجا و فقط برامون توضیح داد، گفتش که ببینید امروز چون روزی هستش که تعطیله و تمام جاهای دولتی ترکیه تعطیل هستن، این موزه به نوعی تعطیله، ولی من فقط آوردمتون اینجا تا شما هزینه بلیتش رو ببینید. من به جای این براتون بلیت پارک به اسم موزه مینیاتور رو گرفتم. هزینه بیشتر هست. من قرار نیست پول بیشتری از شما بگیرم، فقط می‌خواستم که مثلا ناراحتی پیش نیاد شما بگین که یه جای ارزان‌تر رو برای ما گرفته. بعدم که جلوتر رفتیم خودش به من گفتش که اصلا به نظر من بهتر شد که اینجوری شد، چون مطمئنم موزه مینیاتور برای همه شما خیلی جذاب‌تره. این اتوبوسی که برای ما در نظر گرفته شده و اولین جایی که رفتیم ازش بازدید داشته باشیم مسجد چاملیجا بود. این مسجد بزرگترین مسجد ترکیه و از مساجد شهر استانبول سال 2019 افتتاح شده. تقریبا میشه گفت که تازه تأسیسه و طراحی مسجد از معماری عثمانی و آثار معمار سنان الهام گرفته شده. مسجد 4 تا مناره داره که 107 متر طول داره و یادآور سال نبرد ملازگرد در سال 1071 میلادیه. مسجد واقعا مسجد قشنگی بود، معماری زیبایی داشت، میارزید که حتما ازش بازدید داشته باشیم. این مسجد سالی که ترکیه ساخت، سلطان قطر، حاکم قطر اومد این مسجد رو دید و انقدر مثلا براش عجیب بود این مسجد و قشنگ بود که رفت اونجا دستور داد و یه مسجد دیگه ساختن که مثلا از این بزرگتر باشه. آدم چیزی که میگفت من نمیدونم چقدر سندیت داره، ولی در کل میگفتش که برای ما ترکا خیلی افتخاریه که همچین مسجدی داریم که یکی از بزرگترین مساجد خاورمیانه باشه. اینجا داشت توضیح میداد در مورد این واوهایی که توی معماری اینجا به کار رفته و از مسافران میپرسید که چرا به نظرتون این استفاده شده. در آخر هم گفتش که معمار اینجا میخواسته به نوعی اون وقتی شما یه جای خیلی عجیب و قشنگ رو میبینیم و میگیم واو، خواسته این واو نشونه رو داشته باشه اینجا که یک جای بسیار زیبا و عجیبیه. اینجا وسط باشه. 16 of them are used here. Our location is Milky Way. There are the 8 pairs and the land which is looking like a spacecraft, like it's level above the beginning.
resembles the orbits. So the Lincoln Dome and second floor, where back in its time, also there is and pens were needed, pens or cartridges were used as more as scribbles. یه وقت ما میخواستیم از مسجد خارج بشیم متوجه شدیم که یکی از همسفرهای ما توی این گشت روزانه یه خانومی که نزدیک 100 سالشه دخترشون آورده بود که به ترکیه آورده بودشون و آورده بود به چرخونتش. تو لیدرمون که یه ذره استرسی شده بودیم و عجب شانسی دارم من، ولی خب برامون خیلی جالب بود که توی این سن یکی دوست داره که بیاد هنوز سفر و جای جدید رو ببینه و خیلی همه باهاش ارتباط خوبی داشتن. اونجا هم یه ذره مجبور شده منتظر بمونیم تا بسیار کارهای همون خانم رسیدگی بشه و بعدش بریم به سمت مقصد بعدی. بعد تا یه مسافت رسیدیم به مقصد بعدی. این هم همون خانمی که در موردش صحبت می‌کردیم که دارن پیادهش میکنن. مقصد بعدی ما مکانی بود به اسم چاملیجا هیلز، تپه‌های چاملیجا یا بام چاملیجا مثلا. یه پارکی بود که نزدیک همون مسجد بود، یه ویو خیلی خوبی داشت به کل استانبول، جای خیلی خوبی بود برای عکس گرفتن. تو لیدر به ما گفتش که مثلا یه رو نیم ساعت اینجا باشیم، بعد در اختیار خودتون می‌خواین عکس بگیریم، می‌خواین مثلا بازدید داشته باشین هر چیزی. اینجا هم تایم خوبی بود که ما هم یه عکسی بگیریم. دیگه کم کم هم دوست شده بودیم با هم دیگه همسفرها. God is the great, and we are witnessing that there is only one God but no others. That is what it is being said. Simultaneously, each mosque say the same thing. All people pray at the same time? Yeah. At midday? It's time to time takes more than 2 weeks for them to cross because there are queues. In the Bosphorus Channel there is only one way of traffic, either it is Black Sea to Marmara Sea or Marmara Sea to Black Sea. Do you check of that? Which means other side is European continent where the commercial center is located. سعی گله هم هستی تو. خیلی خوابه. همون جان پاشو. خوابه. یه اینم گربه نگاه کن. اونو نگاه کن. مقصد بعدیمون برای ناهار بود دیگه. کم کم داشت وقت ناهار میرسید و ما میخواستیم بریم به رستوران ماورا، یکی از رستوران خوب بخش آسیایی هستش و توی اتوبوس هم داشت از همه میپرسید به زبون شما نقرس چی میشه. هر کی یه چیزی داشت میگفت. در نهایت گفت من میخوام یه جایی ببرمتون که دور از جونتون، به اصطلاح نقرس بگیرید. جایی که داریم میریم گوشت خیلی خوشمزه‌ای داره. البته که میپرسید کسایی که گوشخوار نبودن غذای مخصوص گیاهخوارا براشون سفارش میدن. ما اومدیم کافه رستوران ماورا. اینجا حالا یه غذایی آوردن که میکس جوجه و گوشت و فکر میکنم یه چیزی شبیه نون سیر باشه و یه ویدیو خیلی خوب به سمت بخش اروپایی استانبول داره.
شما خالی. ناهار که خیلی خوشمزه بود. بعد از ناهار، حالا ناهاری که خوردیم سنگینم شدیم، خوردیم به ترافیک استانبول. نمیدونم 1 ساعت تو راه بودیم. چقدر مسافت زیادی رو تو ترافیک موندیم. بالاخره رسیدیم به مقصد بعدیمون، مینیاتورک یا پارک مینیاتور، موزه مینیاتور، حالا چیزای مختلف میشه بهش گفت. و بله اینم از پارک مینیاتور. برنامه ما این بود که توی این قسمت از یک جایی بازدید کنیم، ولی چون مثل که دوشنبه ها جاهای دولتی تعطیل هستن برای نظافت و این داستان ها، برنامه ما عوض شده. سال 2003 افتتاح شده. 60,000 متر مربع مساحت داره. حدود 122 تا اثر تاریخی و 25 برابر کوچیک‌تر کردم و ماکتش رو اینجا قرار دادم. 58 تاش برای استانبول، 52 تاش برای آناتولیه و 12 تا هم برای قلمرو عثمانی که امروز در خارج از ترکیه قرار دارن. من بازم زیاد صحبت نمی‌کنم، میذارم که بخشی از ماکت‌های مختلفی که توی این پارک قرار داره رو شما ببینید تا لذت ببرید. این قطار جالبی که می‌بینید در تمام مسیری که توی این پارک بزرگ شما دارید میچرخین ریل کشی شده و همیشه می‌بینید که از کنار شما رد میشه یا از زیر پلی که دارین رد میشین تونل ساختن این قطار رد میشه. خیلی چیز جالبی بود. یک زیر میندازی اینجا احتمالاً اتفاقی میفته دیگه، تشویق میکنن. این که فنرباخچه هست بلورشون بده. من انتظار داشتم واقعا همه‌شون پاشم بالا پایین بیان، ولی خب همین هم قبول میشه. با 2-3 هزار تومان دیگه انتظار بیشتری نمیشه. Beşiktaş.
پارک که اصلا عالی بود. باید اونجا هم صندلی ماساژ هم هست، اینجا فروشگاه هم هست. برای مثلا سکه 1 لیریه، تا وقت نمی‌کنم دیگه برم برای ماساژ، ولی کلا فکر می‌کنم سکه 1 لیری همه جا به کارتون میاد. یعنی هم برای مثلا چیزایی مثل این تو شهر بازی‌ها خیلی از این دستگاه‌ها با این سکه کار می‌کنن. یه سری سکه دیگه هم الان داشتن، مثلا سکه این نیم لیری فکر می‌کنم میشه. من حقیقتا خیلی اطلاع نداشتم در مورد اینا. بعد امروز من فکر می‌کردم که این 50 لیریه به بنده تاکسی اینو دادم. خیلی متعجب شد و قبلش به انگلیسی سوال می‌کردم، وقتی من اینو دادم یه سری چیزا به ترکی گفتم، چیزی بدی نباشه. ولی من اصلا ندیدم جای این استفاده بشه، یا مثلا اینا که 1 لیریه، یک نم باز فکر کنم 1/4 لیریه که اونم ندیدم هیچ جای استفاده بشه. بیشتر همین سکه 1 لیره، این 25 کروس آدم من نمیدونم جایی میشه استفادهش کرد. همین 1 لیریه خیلی به کار آدم میاد. از اینکه از پارک مینیاتور خارج شدیم و مسافتی رو رفتیم، رسیدیم به منطقه‌ای به اسم قبرستان ایوب سلطان که یه جایی بود، شاید بهتون بگم بعدش که قبرستون بود، ولی مسیری که ما رفتیم تا از اتوبوس برسیم به اون بالای اون به نوعی تپه یه چیز شبیه دربند و فرهزاد خودمون بود و رفتیم اونجا تا از اون بالا با یک تلکابینی خیلی کوچیک البته، ولی با اون تلکابین بیایم تا پایین خیابون و به نوعی جزئی از تورمون بود که اون تلکابین هم تجربه کنیم. چیزی که جالب بود برای من این بود که این تلکابین انگار یه بخشی بود از سیستم حمل و نقلیه استانبول. البته بعدتر میریم توی آینده مثلا یک ایستگاهی رو به اسم تونل. چالش هم که خودش داشت پسری که تو لیدرمون بود میگفتش که کسانی که بیماری قلبی دارن پیشنهاد میکنم که اینو سوار نشن، از این آسانسور برن پایین و اتوبوس اونجا منتظرشون هست. اون خانمی که نزدیک 100 سالش بود میگفت نه من راحت اوکی میام و مشکل نداره و به هر حال مجبور شد که اونم به نوعی ببره تا سوار همین تلکابین بشونن. رفتیم تو صف وایسادیم و 8 نفر سوار این تلفریک اصطلاحاً یا هم تلکابینی که یه ایستگاه هم کلاً داشت رفت و برگشت بود سوار شدیم و رفتیم پایین خیابون که اتوبوس منتظر ما بود. در انتهای کارم دوباره سوار اتوبوس شدیم و مسیر رو رفتیم که باز چیزهایی که تو مسیر می‌دیدیم مثل کلیساهای مختلف، جای دیدنی رو برامون توضیح میدادن و اسمش و تاریخچه‌ش رو برامون میگفتن و وقتی هم که رسیدیم به پایان مسیر اتوبوس همه از هم خداحافظی کردیم و تو لیدر به ما گفتش که چون ترافیک خیلی زیادی هست 2-3 تا ون مختلف گرفته بود و کسایی که هتلاشون به هم نزدیک‌تر بود با هم سوار یه ون می‌شدن و میرفتن به اون سمت. وقتی رسیدیم به هتل خیلی وقت از دست ندادیم و بعد از یه استراحت خیلی کوتاه یه تاکسی گرفتیم از هتل به تکسیم که هزینه‌اش 50 لیر شد. با نرم افزار بی تاکسی هم گرفتم که اگر نمیدونید چیه تو قسمت قبلی توضیح دادم و براتون گفتم که نرم افزار یه چیز شبیه اسنپ و تپسی خودمونه. و بعد از یه گشت کوچیک توی میدون تکسیم و خیابون استقلال چجوری بهتون بگم رفتیم به یه خیابون فرعی که من اگه بخوام براتون آدرس بدم فکر میکنم از کوچه صحنه پیچیدیم داخل و کوچه نویزاده بود اسم اینجا. مسیری بود که داخلش رستوران‌ها و میخونه‌های مختلفی قرار داشت و هم داشتن خیلی جوی بود که همه با هم دیگه دوستانه اومده بودن اونجا و شاد بودن و حرف می‌زدن. یه کوچه خیلی زنده‌ای بود. و وقتی داخل این کوچه رد میشین هر گارسونای رستوران‌ها میان بهتون یه پیشنهاد غذا میدن، منو رو جلوتون میگیرن و ما در انتها خیابونشون دیده بودیم دوست داشتیم یه بار شام توی این خیابون تجربه کنیم. رستوران نیل میل میخانه این رستوران رو انتخاب کردیم و اینجا نشستیم. اومدیم خیابون نویزاده. اینجا تمش تم میخونه‌ایه، تمام خیابون دیگه رفیقا با هم نشستن و میگن و میخندن و میریزن و میپاشن و موزیک پخش میشه و دور هم یه جورای خوش میگذرن.
جو اینجا اینجوری بود که خب سر میزی که ما نشسته بودیم مثلا 4 نفر دیگه هم بودن، خیلی باهاشون دوست شدیم و خیلی صحبت کردیم و دوست نداشتم فیلم بگیرم و اون جوی که داشتیم و جمعی که داشتیم و دیگه فیلم نگرفتم. فقط اینجوری بگم که آخرش دیگه ما بشکن زدن داشتیم بهشون یاد میدادیم. ما به اونها شراب سفید مهمانشون کردیم و اونها هم یک به نوعی عرقی که مخصوص ترکاست مهمون کردن ما رو. کیفیت غذا خیلی خوب بود و جاتون واقعا خالی بود اونجا. هزینه شامی که ما خوردیم به همراه خب شرابی که کنارش بود و انعامی که به رستوران دادیم جمعاً شد 800 لیر. گشت کوتاه توی خیابون استقلال رسیدیم به میدون تکسیم و هوس بستنی کرده بودیم. اونجا یکی از شعبات مکدونالد اون نزدیک هستش که میخواستم یه بار بستنی اونجا رو امتحان کنیم. طعم بستنی هم خوشمزه بود و واقعا بعد از نیده میده و اصلا یادم نمیاد که هزینه‌اش چقدر شد که بخوام براتون بنویسم. در آخر هم یک تاکسی از میدون تکسیم گرفتیم تا هتل که مثلا دیگه همیشه 50 لیر از ما میگرفت، چون دیر وقت بود نامرد 150 لیر گرفت. اگه این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید. اگه هر سوالی یا صحبتی داشتین حتما زیر این ویدیو بنویسین تا بخونم و جواب بدم. اینجا هم در بالا ویدیو قسمت بعدی و ادامه سفر ما تو استانبول رو میبینید و در پایین هم پلیلیست کامل برنامه وقت سفر قرار گرفته. تا قسمت بعدی زندگی به کامتون باشه.